سلام. امروز با راهنما موجودی کایل میخوایم بریم یه جای خیلی جالب رو ببینیم توی ماداگاسکار. با ما همراه باشید. برای یه بازدید چقدر باید اذیت بشید. جایی که تو این ویدیو قراره بریم ببینیم و نشونتون بدم قبرستان دزدان دریایی هست که مربوط به قرن 17 و 18 هست. البته قبلش لازمه یه مقدار در مورد تاریخچه این جزیره من براتون توضیح بدم. اینجا رو همین میشناسید، قاره آفریقا است در کنار اقیانوس آرام و اینجا این لکه سبز رنگ جزیره ماداگاسکار هست. در شمال شرقی ماداگاسکار سنت ماری واقع شده که به جزیره دزدان دریایی معروفه و جایی که ما در موردش میخوایم صحبت کنیم. ضمناً توصیه میکنم 2 ویدیویی که لینکش رو در دیسکریپشن گذاشتم و اینجا تصویرش هست رو بعداً حتما تماشا کنید که با فضای ماداگاسکار آشنا بشید. خیلی میتونه کمک کنه. اینجا که ما هستیم یکی از جزایر زیبای ماداگاسکار هست. پشت سر من میبینید که ساحل زیبا و اقیانوس هم اینجا مشخصه چقدر قشنگ و زیباست. در قرن 17 و 18 میلادی و اوج تجارت دریایی بین آسیا، آفریقا و اروپا، دزدان دریایی در محدوده اقیانوس هند کشتی‌ها رو غارت می‌کردند. جزیره سنت ماری در شمال ماداگاسکار به دلیل لوکیشن مناسب و بودن در مسیر تجارت دریایی و همچنین جغرافیای طبیعی عالی اون مخفیگاهی مناسب برای دزدان دریایی بود. چنان که گفتیم در سواحل شرقی ماداگاسکار جزیره زیبا باریک و سرسبز به نام سنت ماری قرار داره که در قرن‌های 17-18 میلادی به پناهگاه اصلی دزدان دریایی اقیانوس هند تبدیل شده بود. این جزیره اون زمان موقعیت استراتژیک داشت و در مسیر کشتی‌هایی که از آسیا، شبه جزیره هند و شرق آسیا به اروپا می‌رفتن قرار گرفته بود. دزددریایی‌ها با استفاده از خلیج‌های پنهان و صخره‌های مرجانی کشتی‌ها را غافلگیر و غنیمت‌های ارزشمند اونها را مثل طلا، نقره، ادویه و ابریشم تصاحب می‌کردند. آب‌های کم و شفاف جزیره دسترسی نیروی نظامی اروپایی را دشوار کرده بود. به همین سبب سنت ماری به یکی از امن‌ترین پناهگاه برای دزدها تبدیل شده بود، به طوری که در اواخر قرن 17 ده‌ها کشتی دزددریایی در خلیج‌های اطراف جزیره لنگر انداخته بودند و حتی در بخشی از جزیره نوعی جامعه خودمختار برای خودشون داشتند که در ادامه ویدیو در موردش صحبت می‌کنیم. در جنوب جزیره سنت ماری در کنار ساحل آرام و پوشیده از درختان استوایی گورستانی قرار داره که به گفته تاریخ نگاران تنها قبرستان رسمی دزدان دریایی در جهانه. این گورستان که بیش از 300 سال قدمت داره در قرن 17 و 18 میلادی محل دفن دزددریایی مشهوری بوده که در آبهای اقیانوس هند فعالیت می‌کردند. این گورستان برای تپه کوچیک و مشرف به خلیجی آرام قرار داره. مسیر دسترسی به اون از میان جنگل‌های استوایی میگذره و با رسیدن به محل نسیم ملایم اقیانوس و سکوت عجیب اونجا که گهگاهی آمیخته با صدای پرندگانه یه حس عجیبی رو به ما منتقل میکنه. برخی از سنگ‌قبرها تقریبا در زمین فرو رفتن و یا در میان چمن‌ها و ریشه‌های درختان پنهان شدن. یه جورایی طبیعت نیز رازهای اونها رو در دل خودش نگه داشته. گاهی راهنمایان محلی داستان‌هایی درباره زندگی دزدان و گنج‌های پنهان اونها تعریف می‌کنند که بسیار جذابه. خیلی از ماجراجویانی که به سنت ماری سفر می‌کنند در محل این گورستان با شنیدن این روایت‌ها حس می‌کنند که در قلب یک افسانه دریایی دارند قدم می‌زنند. They just balance the advantage and then they change to pirate. One example, William Kidd. And the third one is the Farbon. The Farbon was the most dangerous pirate last year. That's why that island they give as a name Farbon Island. Okay. Thank you.
تعداد قبرهای قابل مشاهده که من تونستم ببینم حدود 30 تا 40 تا بود، اما فقط چند تاشون کاملا سالمن و اونا رو میشه تشخیص داد و روشون رو خوند. سنگ قبرها از سنگ‌های مرجانی محلی ساخته شدن و روی بعضی از اونها حتی نماد معروف جمجمه و اون استخوان زبدری هم قابل مشاهده است. موقعیت خاص ماداگاسکار باعث شده بوده که محل تردد کشتی‌ها باشه و طبیعتاً دزدان دریایی هم توی این محدوده خیلی تردد می‌کردن و پاتوقشون توی این محدوده باشه. طبیعتاً اگر اونا تو جنگ‌ها کشته می‌شدن، اگر تو دریا نمی‌انداختنشون و جای خاکسپاری داشتن، اینجا بوده. می‌بینید که شما توی این جزیره دور افتاده در ماداگاسکار یه سنگ قبر هست که نشون میده یه دزد دریایی رو اینجا به خاک سپردن که ظاهراً خیلی هم معروف بوده. یکی از معروفترین قبرها مربوط به ویلیام کیت هست، گرچه هیچ مدرکی ما نداریم که اونجا دفن شده باشه، چون گفته شده که در سال 1701 ویلیام کیت به جرم دزدی در لندن اعدام شد و جسد اون رو پس از مرگش در یک قفس آهنی و حتی برای مدتی آویزون کرده بودن که عبرتی بشه برای سایر دزدان دریایی و همونجا توی لندن هم دفنش کردن. اما در افسانه‌های محلی نام اون و سنگ قبر نمادینش همچنان در میان فضای قبرستان و گورستان دزدان دریایی سنت ماری خودنمایی میکنه و تا امروزه با جزیره دزدان دریایی گره خورده. ویلیام کیت یکی از مشهورترین و بحث‌برانگیزترین دزدان دریایی تاریخ بوده. اون در اصل یک دریانورد اسکاتلندی بود که ابتدا توسط دولت بریتانیا یا همون انگلیس برای مبارزه با دزدان دریایی و اقیانوس هند اعزام شد، اما به مرور خودش به یک دزد دریایی مبدل و متهم و نهایتاً اعدام شد. کیت در اواخر دهه 1690 در اطراف جزیره سنت ماری خیلی فعالیت میکرد. طبق برخی منابع اون در اینجا با سایر دزدان دریایی معروف مثل هنری اوری که معروف به پادشاه دزدان دریایی هم هست دیدار و شاید همکاری‌هایی هم داشته، کی میدونه. گفته میشه بخش از گنج‌های ویلیام کیت در جزیره سنت ماری یا جزیره‌های کوچیک اطراف اون دفن شدن و برای همیشه مخفی شدن و تا حالا هم کسی نتونسته اونا رو پیدا کنه. بر اساس منابع تاریخی و روایات نیمه افسانه‌ای دزدان در ماداگاسکار نوعی نظام مساوات طلب و ضد سلطه هم داشتن. تو جامعه اونا برخلاف سلسله مراتب معمول دریانوردی همه افراد حق رأی مساوی داشتن و غنیمت‌ها پس از هر نبرد به صورت عادلانه بین همه تقسیم می‌شد. قوانین داخلی بر پایه اصول دموکراتیک بود که در اینجا براتون توضیح میدم. مثلا انتخاب کاپیتان با رأی خدمه، تقسیم مساوی غنیمت‌ها، مجازات شدید برای خیانت یا ظلم به بقیه، احترام به آزادی و استقلال فردی. این ساختار بعدها الهام بخش افسانه شد به نام لیبرتالیا، شهری آزاد و آرمان شهری که گفته میشه توسط یکی از دزدریایی معروف مثل کاپیتان جیمز میسون بنیانگذاری شد. گورستان دزدان دریایی سنت ماری در شرق ماداگاسکار تنها یک جاذبه تاریخی و گردشگری نیست، بلکه سندی زنده از دوران پرماجرای تاریخ دریانوردی در اقیانوس هند هست. اینجا نشون میده که دزدان دریایی صرفاً قانون شکنانی خشن نبودند، بلکه اونها حتی جامعه‌ای با قوانین، باورها و آیین‌های خاص خود داشتند که برای همیشه فراموش شده.